3 چیزی که آروم آروم اعتماد به نفست رو کم میکنه. اولیش مقایسه کردن خودت با دیگرانه. وقتی مداوم زندگی خودت رو با دیگران مقایسه میکنی، موفقیت خودت رو نمیبینی، فقط چیزهایی رو میبینی که فکر میکنی کم داری. دومیش سرزنش کردن خودته. اشتباه کردی، قرار نیستش که تا آخر عمر بابتش خودت رو سرزنش کنی. اشتباه بخشی از یادگیریه، نه تعریف شخصیتت. اینو همیشه یادت باشه. سومیش تلاش برای راضی کردن همه. اگه همیشه نگران نظر بقیه باشی، کم کم خودت و خواستهات رو فراموش میکنی. اینو یادت باشه که همیشه نمیتونی رضایت همه رو به دست بیاری و همه همیشه از تو راضی نیستن. خودت مهمی، نه بقیه. اعتماد به نفس یعنی بدونی کامل نیستی، اما هنوز ارزشمند و میتونی رشد کنی.